امیدوارم خوشحال باشید که اینجایی. آره همینجوری خوبه. خیلی ممنون. این آخر هفته متعلق به شماست. فرصتی برای اینکه یک چند روزی از زندگیتون فاصله بگیرید و از شر محرک‌های بیرونی راحت بشید که مدام اون شخصیتی رو بهتون یادآوری میکنن که فکر میکنید دارید. فرصتی تا خودتون رو از کسایی که میشناسید و جاهایی که میرید و کارهایی که هر روز در زمان مشخصی انجام میدید جدا کنید. فرصتی کافی برای یادآوری اون چیزی که خودتون از قبل میدونید، اینکه شما خالق زندگی خودتون هستید. در این کارگاه فوق‌العاده میخوایم اطلاعات رو یاد بگیریم. میدونید که یادگیری یعنی تشکیل پیوندهای سیناپسی جدید. ویدیوها رو دیدید. یادگیری یعنی تشکیل پیوندهای سیناپسی جدید. برنده جایزه نوبل سال 2000 پی برد که اگر آدم فقط یک تکه اطلاعات یاد بگیره و 1 ساعت روش تمرکز کنه، میتونه تعداد پیوندها رو توی مغزش 2 برابر کنه. شواهد فیزیکیش وجود داره. این نتیجه تعامل با محیطه. اما اگه مرورش نکنه، اگه بهش فکر نکنه و بارها و بارها تکرارش نکنه، این مدارها طی چند ساعت الی چند روز از هم میپاشن. پس اگه یادگیری تشکیل پیوندهای سیناپسی جدید باشه، اون وقت یادآوری حفظ و نگهداری این پیوندهاست. خب در اینجا میخوایم فیزیک کوانتوم رو با نوروساینس و نورو اندوکرینولوژی و سایکو نورو ایمونولوژی رو با اپیژنتیک، الکترومغناطیس و فیزیک نیوتنی ترکیب کنیم تا به یک مدل ادراکی برسیم. هنگامی که شما بخیه‌های جدیدی رو به بافت سه‌بعدی مغزتون اضافه می‌کنید، سلول‌های عصبی که با هم روشن میشن به هم وصل میشن. پس حالا میدونیم که اگه بتونید سخت افزار عصبی رو در نتیجه یادگیری اطلاعات در مغزتون نصب کنید، ما پی بردیم که اگه این اطلاعات رو به بغل دستیتون یاد بدید و باهاش مبادله کنید، این کار باعث میشه این پیوندهای جدید دوام بیشتری داشته باشن و شما این اطلاعات رو بهتر به خاطر بسپرید. تکرار اطلاعات باعث میشه بهتر به خاطر بیاریدش، چون ما به راحتی فراموش میکنیم. در این کارگاه روی مفاهیم و ایده ها کار میکنیم و علم زبان معاصر عرفانه. علم عرفان و رمزگشایی میکنه. به محض اینکه بین مردم در مورد دین، فرهنگ، سنت یا معنویت حرف بزنید، تفرقه ایجاد میشه. اما علم وحدت ایجاد میکنه. اگه همه اطلاعات یکسانی رو مبادله کنن، میتونن سخت افزار عصبی رو جهت آماده شدن برای تجربه توی مغزشون نصب کنن. اگه جایی برای حدس و گمان و خرافات و جزمندیشی باقی نذاریم و شخص بتونه درک کنه که داره چی کار میکنه و چرا این کارو میکنه، اون وقت چرایی براش آسونتر میشه و کار براش معنا پیدا میکنه و در این صورت قشر پروفرونتال روشن میشه و قشر پروفرونتال که رئیس مغزه بقیه نواحی مغز رو ساکت میکنه، چون دنبال نتیجه است. به این میگن نیت. اگه بتونید نیتتون رو با رفتارتون برابر کنید، اگه بتونید کارهاتون رو با افکارتون یکسان کنید، اگه ذهن و جسمتون با هم کار کنن، میتونید یک تجربه جدید کسب کنید. درسته؟ تجربه مدارهای مغز رو غنی‌تر میکنه. در هنگام کسب یک تجربه، جنگلی از نورون‌ها خودشون رو در قالب الگوها و شبکه‌ها سازماندهی میکنن. بعد از اون مغز یک ماده شیمیایی میسازه و این ماده شیمیایی همون احساس یا هیجانه و به محض اینکه در نتیجه تجربه احساس نامحدود بودن کنید، به خاطر تجربه احساس شکرگزاری کنید، به محض اینکه به خاطر تجربه احساس فراوانی کنید، میشه گفت دارید به بدنتون یاد میدید که اون چیزی که ذهنتون از نظر عقلی درک کرده از نظر هیجانی درک کنه. میشه گفت دانش مال ذهنه و تجربه مال جسمه و در اون لحظه شخص میشه تجلی حقیقت اون دانش و اون فلسفه و اون نظریه. و حالا دیگه اطلاعات فقط توی مغز نیست، توی بدنه.
و این اطلاعات از لحاظ شیمیایی ژن‌های جدیدی رو انتخاب و فرماندهی میکنه. شخص در نتیجه این تجربه دگرگون میشه و بدنش به صورت شیمیایی همون چیزی رو درک میکنه که ذهنش به صورت عقلی درک کرده. اگه یه بار بتونید انجامش بدید، حتما میتونید دوباره انجامش بدید. اگه بتونید یک تجربه رو دوباره و دوباره تکرار کنید، ذهن و جسمتون از لحاظ عصبی شیمیایی، یعنی هم از لحاظ عصبی و هم شیمیایی شرطی میشن که مثل یک چیز واحد با هم کار کنن. اگر چیزی رو بارها انجام بدید جوری که بدنتون بتونه بدون فکر کردن اون کار رو بهتر از ذهن خودآگاه انجام بده، اون چیز تبدیل میشه به یک چیز ذاتی، خودکار، آسون و آشنا. شما تبدیل میشید به اون دانش. به این اطلاعات مسلط میشید. متوجه شدید؟ بهش تبدیل میشید. پس کار ما اینه که از فیلسوفی به نوآموزی و به استادی برسیم. از دانش به تجربه و بعدش به حکمت برسیم. از ذهن به جسم و بعدش به روح. از فکر کردن به انجام دادن، به بودن. از یادگیری ذهنی به انجام دادن دستی، به شناخت قلبی. از باور به رفتار، به شدن. و من و شما همه تجهیزات عصبی مورد نیازشو داریم. و امشب میتونم اینجا بایستم و این حقیقت رو بهتون بگم که آدمای عادی از سراسر دنیا دارن کارهای غیر عادی رو انجام میدن. انواع و اقسام بیماری‌های مزمنشون رو شفا میدن، از سرطان استیج 3 و 4 گرفته تا انواع اختلالات ژنتیکی نادری که علم پزشکی براشون راه حلی نداره، از MS و لوپوس گرفته تا فلج اندام‌ها. این افراد دارن مشاغل و زندگی‌های جدیدی خلق میکنن، چیزهای عرفانی رو تجربه میکنن که در زبان نمی گنجه. این آدم‌ها مثل شما هستن، دقیقاً مثل شما. بیایید ببینیم وضعیت چجوریه. چند نفر از شما معتقدید که یه ارتباطی بین افکار شما و زندگیتون وجود داره؟ یالا. بسیار خوب. چند نفرتون امروز صبح بیدار شدید و آینده‌تون رو آگاهانه خلق کردید؟ میدونید چرا این کارو نمی کنید؟ نمی کنید چون به این جمله باور ندارید. واقعاً بهش اعتقاد ندارید. اگه بهش اعتقاد داشتید، اگه مطمئن بودید که حقیقت داره و افکار شما روی زندگیتون تأثیر میذارن، اون وقت حتی یک روز رو هم از دست نمیدادید. درسته؟ حتی نمیذاشتید یه دونه فکر هم بدون اینکه متوجه بشید از زیر نظر هوشیاریتون رد بشه. درسته؟ پس گفتیم که بین افکار و تقدیر ما یک رابطه‌ای وجود داره و 90% افکار شما عین افکار دیروزتون هستن. اگه خودتون رو با ویژن آیندهتون تعریف نکنید و 90% افکارتون هم یکسان بمونن، زندگیتون یکسان میمونه. چون افکار یکسان منجر به انتخاب‌های یکسان میشه. انتخاب‌های یکسان منجر به رفتارهای یکسان. رفتارهای یکسان تجربیات یکسان و تجربیات یکسان احساسات و هیجانات یکسانی به وجود میارن. این هیجانات یکسان هم روی همون افکار یکسان تأثیر میذارن و بیولوژی، مدارهای عصبی، مواد شیمیایی، هورمون‌ها و بیان ژن‌هامون یکسان میمونن چون خودمون یکسان موندیم. درسته؟ یه اصل در علوم اعصاب هست که میگه سلول‌هایی که با هم فعال میشن به هم وصل میشن. شما با افکار، انتخاب‌ها، کارها و تجربیات یکسان شبکه‌های نورونی یکسانی رو در قالب الگوهای یکسان تثبیت میکنید تا به احساس آشنایی که خود شماست دست پیدا کنید. حالا اگر مثلا بیاید این کارو 10 سال انجام بدید، قبول دارید که الگوی ثابتی از افکار در مغزتون سیمکشی میشه که بهش میگن نگرش، باور و بینش. درسته؟ اگه مدام غر بزنید، بهونه بیارید و تأسف بخورید و این کارها رو بارها انجام بدید، این کار براتون طبیعی میشه. پس قبول دارید که این کار براتون تبدیل به یک عادت یا رفتار ناخودآگاه میشه. درسته؟ اگه نتونید از هیجانات گذشته‌تون فراتر برید و واکنش‌های هیجانیتون خودکار و ناخودآگاه باشن، باید قبول کنید که هر روز همون آدم
سابق خواهید بود، درسته؟ چون طرز فکر، عمل و احساس شما میشه شخصیت شما و شخصیت شما واقعیت شخصیتون رو میسازه. همین، ختم کلام. پس این شخصیت فعلی که امروز اینجا نشسته و شما هستید، واقعیت شخصی فعلی رو ایجاد کرده که زندگی شماست. بیایید بررسیش کنیم. این کار رو با بچه هاتون انجام بدید. اگه میخواید یک واقعیت شخصی جدید بسازید، باید شخصیتتون رو تغییر بدید. اگه میخواید یک زندگی جدید بسازید، در واقع خودتون باید تغییر کنید، چون تا خودمون تغییر نکنیم هیچی توی زندگیمون عوض نمیشه. اینا رو متوجه شدید؟ پس اگر فکر و عمل و احساستون مثل قبل باشه، شخصیتتون یکسان میمونه و بیشتر آدم‌ها سعی میکنن با همون شخصیت سابق یک واقعیت شخصی جدید بسازن و نمیشه. واقعا باید یه آدم دیگه بشید. با من موافقید؟ آره یا نه؟ بسیار خوب. مغز شما سندیه از گذشته. مغز شما برخواسته از همه چیزهایی که تا این لحظه یاد گرفتید و تجربه کردید. مغز شما بازتابی از محیطتونه. یه جور حدیث نفسه. با من هم نظرید؟ پس وقتی صبح از خواب بیدار میشید، مغزتون سندی از گذشته‌تونه، درسته؟ اگه صبح از خواب بیدار شید و به مشکلاتتون فکر کنید، این مشکلات خاطراتی هستن که توی مغز ثبت شدن و به آدم‌ها، مشکلات و چیزهای خاصی در مکان‌ها و زمان‌های خاصی ربط دارن. وقتی دارید مشکلاتتون رو به یاد میارید، آیا به آینده فکر میکنید یا گذشته؟ خودتون همین الان گفتید بین افکار و تقدیر شما رابطه وجود داره. تک تک این مشکلات و این مسائل هیجان مربوط به خودشون رو دارن. پس وقتی ناراحتید، وقتی احساس رنج و بی‌ارزشی میکنید، بدنتون وارد گذشته میشه. چون افکار زبان مغزن و احساسات زبان بدن. طرز فکر و احساس شما حالت وجودیتون رو میسازه. متوجه شدید؟ بعضیا صبح وقتی از خواب بیدار میشن، کل حالت وجودیشون در گذشته آشناس که جزو شناخته ها به حساب میاد. بدن اونقدر بی‌طرف و عینیت گراست که متوجه نمیشه این هیجان کی در اثر تجربیات واقعی زندگی به وجود میان و کی در نتیجه فکر کردن و توسط ذهن خود شخص به وجود میاد. لازمش هم فقط یه فکر و یه احساسه، یا یه تصویر یا خاطره و یه هیجان، یه محرک و یه پاسخ. اینجوریه که بدنتون نسبت به ذهنیت اون هیجان شرطی میشه و حالا بدنتون واقعا توی گذشته است و با چنگ زدن به هیجانات گذشته نمیتونید یک آینده جدید بسازید. متوجه شدید؟ خب ما این حالتهای هیجانی رو چجوری میسازیم؟ هر قدر در نتیجه یک رویداد توی زندگیتون هیجان قوی‌تری رو احساس کنید، مثلا در نتیجه تروما، شوک، خیانت، از دست دادن، بیماری و غیره، اون تجربه در اون لحظه شیمی درون بدنتون رو به میزان شدیدتری تغییر میده و هر قدر تغییر حالت درونی شما شدیدتر باشه، این تغییر حالت هیجانی بیشتر باعث میشه تمرکزتون بره روی علت این اتفاق و در این حالت مغزتون یک یا چند تا عکس میگیره و این خاطره میره توی حافظه دراز مدت. آدم بعد از این اتفاق میشینه اون مشکل رو روزی 50 یا 100 بار مرور میکنه و اینجوری بدن رو به هیجان گذشته شرطی میکنه. و حالا دیگه اون تروما فقط توی مغز نیست، تروما توی بدنه. متوجه شدید؟ اگه نتونید بزرگتر از احساستون فکر کنید، با توجه به اینکه احساسات و هیجانات یادگار گذشته هستن، منطقاً میشه گفت آینده شما دقیقاً عین گذشته‌تون خواهد بود، چون طرز فکر و احساس شما زندگیتون رو میسازه. پس اگه به ایشون بگید خوانیتو چرا اینجوری هستی؟ میگه میدونی چرا من اینجوریم؟ چون یه تجربه‌ای 20 سال قبل برام اتفاق افتاده.
این یعنی چی؟ یعنی اون شخص بعد از اون اتفاق دیگه تغییر نکرده. بعدش داستان اون اتفاق رو که باعث شده چون این احساسی پیدا کنه براتون تعریف میکنه. علوم اعصاب و آخرین تحقیقات در رابطه با حافظه میگه 50% داستانی که شما در مورد گذشته‌تون تعریف میکنید اصلا حقیقت نداره، از خودتون در میارید. از خودمون میبافیم تا داستانمون خوشگل‌تر بشه و یه بهونه برای تغییر نکردن جور کنیم. کسایی رو پیدا میکنیم که اونا همین کارو میکنن و از همدیگه برای تأمین اعتیادمون به قربانی بودن استفاده میکنیم. به این میگن نرمال. خوب متوجه شدید؟ پس 50% هم حقیقت نداره، یعنی شخص داره یک زندگی فلاکتباری رو مرور میکنه که هیچ وقت تجربهش نکرده، فقط برای اینکه ثابت کنه که نمیتونسته تغییر کنه و اون رخداد رو خیلی بدتر از چیزی که بوده به یاد میاره. خوب متوجه شدید؟ بنابراین آدما صبح بیدار میشن، همیشه از یک طرف تخت میان پایین، گربهشون رو همیشه یه جور نوازش میکنن، خودشون رو میخارونن، صندل میپوشن و هم خودشون رو کش و قوس میدن، بلند میشن و به دستشویی فکر میکنن، بدنشون هم راه میفته، دنبال ذهنشون میره توالت. یه رفتار رو حفظ میکنن و همونو تجربه میکنن. بعدش به قهوه ساز فکر میکنن، بدنشون راه میفته دنبال ذهنشون به سمت قهوه ساز و یه سری رفتارهای روتین رو انجام میدن تا اون تجربه و اون هیجان رو به دست بیارن. به دوش گرفتن فکر میکنن و میرن به سمت حموم. میرن توی حموم و همون حرکات روتینی رو انجام میدن که هر روز انجامش میدن. لباس میپوشن، صبحونه میخورن، روی صندلی همیشگیشون میشینن، با ماشین میرن سر کار، کارهای همیشگی رو انجام میدن، آدمای همیشگی رو میبینن، هیجانات یکسانی رو تجربه میکنن، از همون فروشگاه همیشگی همون غذای همیشگی رو میخرن و از همون مسیر همیشگی میرن خونه، روی صندلی مخصوصشون میشینن، به دوستانشون پیام میدن، میگن چه زندگی وحشتناکی دارن و چه روز بدی داشتن. دوستانشون هم باهاشون مسابقه میدن، میگن نه روز من بدتر بوده. چی میگی؟ روز من بدتر بوده؟ بعدش نوبت چیه؟ نوبت اسکرول کردنه. تصاویر و محرکات، تصاویر و محرکات، تصاویر و محرکات. بعدش میری جلوی آینه، صورتتو میشوری و لوسیون میزنی، مسواک میزنید، میرید توی تخت خواب، یه کتاب رو باز میکنید، یه پاراگراف میخونید. بعدش میرید توی حالت بیخبری و فراموشی. صبح روز بعد بیدار میشید و دوباره مشکلاتتون رو به یاد میارید. همون هیجان همیشگی میاد، منم و حالا بریم سراغ روتینمون. حتما قبول دارید که اگه این کارو 10-20 سال انجام بدید، بدنتون میره روی حالت خلبانه خودکار و اینجوری خودتون رو بر اساس کارهایی که در گذشته کردید میکشونید سمت یک آینده قابل پیش بینی. اینجوری ارادمونو تسلیم یک سری برنامه میکنیم و اون آینده قابل پیش بینی جزء شناخته هاست. گفتیم گذشته آشنا جزء شناخته هاست، آینده قابل پیش بینی هم جزء شناخته هاست. پس فقط یه جا میمونه که ناشناخته ها میتونن در اون وجود داشته باشن و اون کجاست؟ لحظه حال سخاوتمند. و در این آخر هفته میخوایم به این لحظه حال برسیم، چون میخوام فرقشو بدونید که کی اونجایید و کی اونجا نیستید. نظرتون چیه؟ خوب متوجه شدید؟ بسیار خوب. اگر گوش داده باشید گفتم 95% شخصیتی که تا وسطای عمرمون پیدا میکنیم مجموعه‌ای از افکار و رفتارها و هیجانات خودکاره که به واسطه تکرار فرا گرفته میشه و این همون عادت خود بودنه. خب اگه 95% شخصیت ما یه حالت ذهنی و جسمی ناخودآگاه باشه، اون وقت اولین قدم در مسیر تغییر چیه؟ اینکه اونقدر از افکار، رفتارها و هیجانات ناخودآگاهمون آگاه بشیم که در طول روز به صورت ناخودآگاه سراغ اونا نریم. درسته؟ یعنی باید با نمیتونم و خیلی سخته و این چیزا مقابله کنیم. نگید میخوام چشمامو باز کنم، گوشیم کجاست، خستمه، گشنمه، خیلی گرمه، دیگه دکتر جو رو دوست ندارم، داره شکنجمون میده،
وسط این مراقبه میمیرم. ما توی تحقیقات علمیمون کشف کردیم که درست در اون طرف فکرتون تغییرتون قرار داره. میخوام در این کارگاه بارها باهاش مواجه بشید. میخوام ازش عبور کنید، چون دیر یا زود دیگه بهش گوش نخواهید داد و سلول هایی که با هم فعال نشن به هم وصل نمیشن. اینجوری پیوندهای مربوط به خود قدیمیتون رو از هم باز میکنید. متوجه شدید؟ میدونم شما اسپانیایی ها عاشق غر زدنید. میدونم عاشق قضاوت کردنید. میدونم دارید همه رو میپایید. اگه حقیقتاً بخواید خوشحال باشید نباید قضاوت کنید، چون قضاوت کردن آدم رو خوشحال نمیکنه. اگه واقعاً میخواید خوشحال باشید نباید غر بزنید، چون یه آدم خوشحال غر نمیزنه. اما اگه خیلی توش وارد باشید، اونقدر وارد که به صورت خودکار انجامش بدید، اون وقت اصلاً متوجه نمیشید که دارید انجامش میدید، چون این کار شماست تا به صورت خودکار انجام بشه. متوجه هستید؟ ازتون میخوام مستقیما باهاش مواجه بشید، باهاش روبرو بشید و خودتون رو برسونید به اون طرفش. آزادیتون اونجاست. میخوام بدنتون بگه آقای خوانیتو، ساعت 9 صبح همیشه این موقع اخبار میبینی و قشقرق به پا میکنی. همیشه این موقع سوار ماشین میشی و میری سر کار و همیشه عصبانی هستی. بعدش میری سر کار پیش همه اون آدم هایی که قضاوتشون میکنی و ازشون عصبانی میشی. 45 دقیقه است هیچ عصبانیتی احساس نکردی. بذار کمکت کنم. حالا بدن به این ذهنیت چرتی شده. توی شناخته هاست. میخواد بین چیزای آشنا بمونه و هر کاری میکنه که جایگاه ما رو بگیره. متوجه شدید؟ و بیشتر افراد به محض اینکه این هیجان رو حس میکنن میگن حالم خوب نیست، اعصابم خورده، نمیتونم مراقبه کنم و ولش میکنن. اما در اون طرف این هیجان اگه ادامه بدید، دنیای ناشناخته هاست. ازتون میخوام اونقدر از افکار، رفتارها و هیجانات ناخودآگاهتون آگاه بشید که دیگه توی زندگی روزمره به صورت ناخودآگاه بر نگردید به اون شخصیت و به اون واقعیت و بارهای بار باید فراموش کنیم تا اینکه دیگه فراموش نکنیم و یادمون بمونه. به این میگن لحظه تغییر. متوجه شدید؟ من خودم مدتی توی این وضعیت بودم و میتونم بگم سخت‌ترین قسمت تغییر اینه که دوباره همون انتخاب‌های دیروز رو انجام ندید. و بهتون بگم که به محض اینکه از غر زدن دست بردارید، به محض اینکه بگید من این کار رو انجام میدم و من تغییر میکنم، به محض اینکه انتخاب متفاوتی انجام بدید، باید خودتون رو آماده کنید، چون قراره اذیت بشید و دچار عدم قطعیت بشید. قراره نتونید لحظه بعدی رو پیش بینی کنید، چون شما از شناخته ها خارج و به ناشناخته ها وارد شدید. متوجه شدید؟ و بدن که حالا جای ذهن رو گرفته، عاشق شناخته هاست. دوست داره توی دنیای چیزهای آشنا باشه، اما شما دارید ازش خارج میشید و غر نمیزنید. بدنتون میگه من تحمل اینو ندارم، پس میره روی ذهن تاثیر میذاره تا ذهن مثل سابق فکر کنه. نمیتونم، خیلی سخته، و این فکر منجر به همون انتخاب قبلی میشه و اون انتخاب منجر به همون رفتار قبلی. اون رفتار هم منجر به تجربه یکسان قبلی میشه. اون تجربه هم دقیقاً همون احساس و همون هیجان قبلی رو به وجود میاره و حالا شخص میگه این شد یه احساس درست. نه، این فقط یه احساس آشناست. رفتن از خود قدیم به سمت خود جدید به معنای مرگ بیولوژیکی، شیمیایی، نورولوژیکی، هورمونی و ژنتیکی خود قدیمه. خیلی ها میان پیشم میگن دکتر جو من وارد ناشناخته ها شدم، وارد خلأ و فضای تهی شدم. منم میگم این بهترین مکان برای آفرینشه، نه دنیای شناخته ها بلکه دنیای ناشناخته ها، و بهترین راه برای پیشبینی آینده اینه که خودمون بسازیمش. بنابراین منطقی به نظر میرسه که وقتی میگیم روی تبدیل شدن به یک شخصیت جدید کار کنید، منظورمون تفکر مثبت و این چیزا نیست. باید تصمیم بگیرید و بگید اگه یه باور فقط یه فکره که انقدر بهش فکر کردم تا توی مغزم هک شده، پس باید دست از این باورها بردارم، به جاش باید به این باور برسم اینکه میتونم خودم رو شفا بدم، زندگیمو تغییر بدم، اینکه من آفریننده زندگی خودم هستم و با نیت و توجه باید مدارهای مغزمو
با هم فعال و به هم وصل کنم و سخت افزار مورد نظرم رو بارها و بارها نصب کنم. و این میشه صدای جدید توی ذهنتون که بهتون میگه تو میتونی. جادویی در کار نیست. من واقعا هزاران نفر رو بررسی کردم که خودشونو با همین روش ها شفا دادن. اونا به هم یاد دادن که برای شفا گرفتن مراقبه نمی کنن. به هم یاد دادن که برای تغییر کردن مراقبه می کنن و وقتی تغییر کردن شفا گرفتن. متوجه شدید؟ اونا میتونستن 1 ساعت مراقبه کنن و توی مراقبه احساس تعالی و شفافیت و پارسایی کنن و احساس میکنن دردشون فروکش کرده، انرژیشون بیشتر شده، اشتهاشون هم برگشته، احساسشون تغییر کرده، اما وضعیت اسکن یا آزمایش یا تصویر برداریشون تغییر نکرده. با این حال نگفتن این کار جواب نمیده. گفتن چه چیزیه که هنوز باید در خودم تغییر بدم. گوشتون با منه؟ اونا متوجه شدن که 1 ساعت مراقبه خوب که بعدش 16 ساعت با همون حالت هیجانی قبلی واکنش و پاسخ بدن فایده‌ای نداره. باید اونقدر خوب اینو با چشم بسته یاد بگیریم که بتونیم با چشم باز هم انجامش بدیم و بازی عوض میشه. چون حالا باید توی ذهنتون فراخوانی و مرور کنید که قراره چجوری عمل کنید. قراره چجوری با همسر سابق و همکار و دشمنتون رفتار کنید. اگر عشق و عظمت جای من بود چی کار میکرد؟ اگه مثل قبل واکنش نشون بدم و رفتار کنم برمیگردم به همون شخصیت قبلی و بیماریم هیچ تغییری نمیکنه. باید تجربه‌مون با این شخص تغییر بدم. بعدش چشماشونو میبندن و توی ذهنشون مرور میکنن که قراره چجوری باشن. در این کارگاه یاد میگیرید که فراخوانی ذهنی سخت افزار عصبی رو توی مغزتون نصب میکنه جوری که به نظر میاد از قبل اون کار رو انجام دادید. دارید مغزتون رو برای آینده آماده میکنید، انگار که مغزتون از قبل تجربهش کرده و سند گذشته نیست، بلکه نقشه آینده است و شما مدارهایی دارید که میتونید برای رفتار مورد نظرتون ازشون استفاده کنید. متوجه شدید؟ اگه این رفتار رو ادامه بدید حالت خودکار پیدا میکنه و یک دفعه میبینید که به صورت خودکار خوشحالید. هیچ جادویی در کار نیست. اما قسمت سخت ماجرا، آیا میتونید قبل از اینکه خود آیندهتون محقق بشه هیجانش رو به بدنتون یاد بدید؟ یعنی منتظر نباشید تا ثروت بیاد و احساس فراوانی کنید. منتظر نباشید تا موفقیت بیاد و احساس توانمندی کنید. یعنی منتظر نباشید که یک رابطه جدید بیاد و احساس عشق کنید. منتظر نباشید شفا بیاد تا احساس شکرگزاری کنید. این مدل قدیمی واقعیت، یعنی مدل علت و معلول. اینکه منتظر باشید تا یه چیزی تغییر کنه، تا اون احساس پوچی یا جدایی رو ازتون بگیره. ما میخوایم علت معلول باشیم. در این آخر هفته میخوایم روی قلب زیبای شما کار کنیم. قلبتون قراره آشکار بشه، شکوفه بده و شکوفا بشه. ما پی بردیم که اگه بتونید احساس و هیجان اون آینده رو قبل از تحققش به بدنتون آموزش بدید، دیگه لازم نیست دنبالش بگردید. چرا دنبالش بگردید وقتی حس میکنید از قبل محقق شده؟ خودتون رو آماده کنید. آماده باشید که قرار معجزه در زندگیتون رخ بده. اون شخصیت جدید یک دفعه یه واقعیت شخصی جدید میسازه و همزمانی ها، البته منظورم پیدا شدن جای پارک نیست، همزمانی ها، فرصت ها و خوش اقبالی ها در زندگیتون ظاهر میشن تا بهتون ثابت کنن که شما خالق زندگیتون هستید. متوجه شدید؟ واژه مدیتیشن رو من جستجو کردم. معنیش آشنا شدنه، یعنی به قدری با خود قدیمیتون آشنا بشین و بشناسیدش، به قدری با افکار ناخودآگاه، رفتارهای خودکار و واکنش‌های هیجانی خودکار آشنا بشید، به قدری از خود ناخودآگاهتون آگاه بشید، به قدری باهاش آشنا بشید که دیگه به صورت ناخودآگاه سراغش نرید. متوجه شدید؟ برای اینکه با خود جدیدتون
آشنا بشید، باید این افکار رو مدام فعال و سیمکشی کنید، باید همین رفتارها رو ادامه بدید، باید ایجاد هیجانات متعالی رو ادامه بدید و نفرت و درد و سرخوردگی و خشم رو با عشق و شکرگزاری و شادی و آزادی معاوضه کنید. من از دانشمندا پرسیدم وقتی این مسیر رو شروع کردیم. دلیل اینکه شروع کردیم به اندازه‌گیری و آزمایش این بود که افرادی رو می‌دیدم که از روی ویلچر بلند می‌شدن و انواع مریضی‌ها رو شفا می‌دادن. بعدش اومدیم با یک دانشگاه بسیار معتبر توی آمریکا وارد همکاری شدیم. یکی از بهترین محقق‌هاشون اومد توی رویداد ما و اولش بدبین بود. حتی با من دستم نداد. اما امروز میتونم بگم یه آدم دیگه است. چقدر بدبین بود. بهش گفتم ببین این 2000 نفر اگه افکارشون مثل قبل باشه، انتخابها و کاراشون مثل قبل باشه، همون تجربیات قبلی رو ایجاد میکنن، همون هیجانات قبلی رو تجربه میکنن و در نتیجه بیولوژیشون مثل قبل میمونه. گفت درسته. گفتم ما بهشون اطلاعات جدید میدیم، بهشون میگیم اونا رو به اشتراک بذارن، توی مغزشون هکش کنن، شرایط محیط رو فراهم میکنیم تا اطلاعات رو عملی کنن، به کار ببرن و شخصی سازی کنن. کاری میکنیم انتخاب متفاوتی انجام بدن، یادشون میدیم کار متفاوتی انجام بدن. اینجوری بیولوژیشون تغییر میکنه. گفت از لحاظ نظری بله، میدونید این 2000 نفری که به رویدادهای یک هفته‌ای میان و خودشونو در فرایند تغییر غرق میکنن، در پایان 7 روز بیولوژیشون واقعا جوریه که انگار دارن یک زندگی جدید رو زندگی میکنن و هزاران ژن جدید رو فقط با فکر کردن تنظیم میکنن. پس وقتی این هیجان متعالی رو حس میکنید، دارید قلبتون رو باز میکنید. بدنتون اونقدر بی‌طرفه که متوجه نمیشه که آیا یک تجربه واقعی داره این هیجان رو ایجاد میکنه یا اینکه این هیجان فقط با فکر کردن ایجاد شده. اپیژنتیک میگه محیط به ژن‌ها سیگنال میده. محصول نهایی یک تجربه توی محیط یک هیجانه. پس اون شخص داره زودتر از محیط به ژن‌ها سیگنال میده. ژن‌ها پروتئین میسازن و پروتئین‌ها مسئول ساختار و عملکرد بدن شما هستن. بیان پروتئین‌ها بیان زندگیه. ما پی بردیم که اگه افراد به مدت 3 روز نفرت رو با شکرگزاری، ترس رو با قدر شناسی و خشم رو با مهربانی جایگزین کنن، توی روز 4 50% تنظیم افزایشی در سیستم ایمنی رخ میده و یک آنتیبادی اختصاصی شکل میگیره. این کشف ماست. پس قراره برای رسیدن به لحظه حال تلاش کنیم. باید با خود قدیمتون مواجه بشید و باید ازش عبور کنید، چون در اون طرفش ما پی بردیم که اگه از اون نقطه عبور کنید، اگه از اون نقطه‌ای که دلتون میخواد وایسید عبور کنید، گوشتون با منه؟ اگه از اون نقطه‌ای که میخواید وایسید رد بشید، در اون نقطه است که مغزتون بیشترین تغییر رو تجربه میکنه. ما پی بردیم که اگه از اون نقطه عبور کنید، وارد ناشناخته ها میشید و من میخوام یادتون بدم که وارد ناشناخته ها بشید. این همون جایی که در اون دست به آفرینش میزنیم، همون جایی که همه امکانها توش وجود دارن. نظرتون چیه؟ پس تغییر یعنی غلبه کردن بر بدن، غلبه کردن بر عادتهای بدن، غلبه کردن بر شرطی سازی هیجانی بدن. اگه خودتون رو با ویژن آینده‌تون تعریف نکنید، به نظر من در زندگیتون عمدتاً قابل پیش بینی خواهید بود. پس صبح وقتی بیدار میشید، حواستون شما رو با واقعیت سه‌بعدیتون وصل میکنن. شما یک شبکه عصبی برای خانمتون دارید، برای شوهرتون، یه شبکه برای سگتون، برای خونتون، برای گوشیتون، برای رایانتون، برای جایی که میخوابید، جایی که زندگی میکنید و جایی که در گذشته در اون زندگی میکردید. هر آدمی که توی زندگیتون شبکه عصبی مرتبط با خودشو داره، چون شما تجربهش کردید و محصول نهایی تجربه یک هیجانه. پس وقتی دشمنتون رو میبینید احساس نفرت میکنید، وقتی همکارتون رو میبینید احساس رقابت میکنید، وقتی دوستتون رو میبینید احساس رنج میکنید، وقتی والدینتون رو میبینید احساس گناه میکنید. اگه آدم‌های یکسانی رو ببینیم، به جاهای یکسانی بریم و کارهای یکسانی رو در زمان یکسانی انجام بدیم، این دیگه شخصیت ما نیست که واقعیت شخصیمونو میسازه، بلکه این واقعیت شخصی ماست که شخصیتمونو میسازه. این محیطمونه که فکر و احساسمونو کنترل میکنه. متوجه شدید؟
اگه مثل سابق در مورد دشمنتون فکر کنید و همون احساس سابق رو بهش داشته باشید، اون وقت میشه گفت محیط داره شما رو کنترل میکنه. درسته؟ اگه بگم آقای خوانیتو چی شده؟ برمیگرده میگه اوه خب فلان شخص یا فلان شرایط یا فلان مشکل باعث شده من این احساس رو داشته باشم. پس محیط شما داره افکارتون رو کنترل میکنه. محیط یا دنیای بیرون شما داره حس و حالتون رو کنترل میکنه. و اگه چیزی بتونه فکر و احساسمون رو کنترل کنه، ما قربانیشیم. پس آدما قربانی محیطن. اگه اوضاع خوب پیش بره حالشون خوبه، اگه خوب پیش نره حالشون بده. متوجه شدید؟ بسیار خوب، شما نشستید و دارید توی مراقبه برای لحظه حال تلاش میکنید. یه دفعه بدنتون آشفته میشه، عصبانی میشه، میخواد بلند شه، میخواد حرکت کنه، میخواد بره و بیشتر آدم ها همینجا ولش میکنن. ما پی بردیم که اگه بدنتون رو بنشونید و برش گردونید به لحظه حال، در واقع دارید بهش میگید که تو دیگه ذهن نیستی، من ذهن هستم و این یه پیروزیه. بدنتون میگه من باید برم، باید بلند شم، کار دارم. متوجه هستید؟ بعد میگه گوشیم کجاست، باید فلانی رو ببینم، باید فلان کار رو انجام بدم، شامو کجا برم. باید خودتون رو بگیرید و بدنتون رو برگردونید به لحظه حال. با این کار دارید اراده ای از خودتون نشون میدید که از اون برنامه بزرگتره. مثل رام کردن یه حیوونه، بهش یاد میدید چجوری بنشینه و دیر یا زود تسلیم این ذهنیت جدید میشه و وقتی شد انرژی آزاد میشه. ما داریم بدنمونو از بند گذشته آشنا و آینده قابل پیش بینی آزاد میکنیم و بدنمون وارد ناشناخته ها میشه و بیولوژی بدن جوری شرطی شده که ناشناخته ها رو یک مکان خطرناک میدونه. اگه از ناشناخته ها فرار کنید شانس بقاتون بیشتر میشه. دنیای ناشناخته ها غیر قابل پیش بینیه، غیر قطعیه و یه مکان ایدئاله. فقط باید یاد بگیریم که قلبمون رو ریلکس کنیم و مغزمون رو بیدار نگه داریم و ما روی این کار میکنیم. پس برای اینکه تغییر کنید، برای اینکه از محیط بزرگتر باشید، از بدن بزرگتر باشید، برای اینکه از بدن بزرگتر باشید، باید وقتی به زندگی عادی برمیگردید توی همون محیط یکسان باید فکر، عمل و احساس متفاوتی داشته باشید. متوجه شدید؟ خب گفتیم آینده قابل پیش بینی جزء شناخته هاست، گذشته آشنا جزء شناخته هاست و لحظه حال جزء ناشناخته هاست. گفتیم تغییر کردن یعنی این که از بدنتون بزرگتر باشید، از محیط بزرگتر باشید و از زمان بزرگتر باشید. بنابراین میتونیم بگیم حالا که محیط انقدر تحریک کننده است، بهتره چشمامونو ببندیم و با محیط بیرونی قطع ارتباط کنیم تا بتونیم برای خودمون فکر کنیم. اینا رو متوجه میشید؟ باید چشماتونو ببندید. چشما 80-90% اطلاعات حسی مغز رو تولید میکنن و حالا این دفعه دیگه از محیط بیرون هوشیار نیستید. موسیقی هم پخش میکنیم تا فضا رو پر کنه. اونقدر توی درونتون غرق میشید که یادتون میره توی این اتاقید. متوجه شدید؟ به بغل دستیتون فکر نمی کنید، به آدم‌های توی زندگیتون فکر نمی کنید، به هیچ چی فکر نمی کنید. دارید بر محیط غلبه می کنید. نه خوردنی هست، نه بویدنی، نه چشیدنی، نه تجربه‌ای و نه لمس کردنی. و حالا دنیای درونتون میتونه واقعی تر از دنیای بیرونتون بشه. فرایندش اینه. بنابراین باید به بدنتون یاد بدید که توی لحظه حال باشه و روش کار کنید و تمرین کنید و کار کنید. چیزی به اسم مراقبه بد وجود نداره. فقط دارید بر خودتون غلبه میکنید. تغییر کردن، بزرگتر شدن از بدن، محیط و زمان. مراقبه دقیقاً یعنی همین. چشمامونو میبندیم، با محیط قطع ارتباط میکنیم، از بدنمون عبور میکنیم، زمان رو فراموش میکنیم. در این کارگاه دقیقاً همین رو تمرین میکنیم. ما پی بردیم که وقتی شما بی بدن و به عنوان هیچ کس و هیچ چیز
وارد لامکان و لازمان میشید، در اینجاست که وارد ناشناخته ها میشید. شما دارید از سوراخ سوزن رد میشید تا وارد اون میدان یک پارچه نامرئی بشید که در ورای حواس ما وجود داره و بهش میگن میدان کوانتومی. ما قراره یاد بگیریم چه جوری بهش وصل بشیم. چند نفر اینجا باور دارن که میدان کوانتومی وجود داره؟ باور دارید؟ درسته؟ این میدان کوانتومی یه میدان نامرئی هوشمنده که در ورای مکان و زمان وجود داره. اونجا نه آدمی، نه شیئی، نه چیزی، نه مکانی، حتی زمان هم وجود نداره. خب برای اینکه به این میدان هوشمند نامرئی وصل بشید حتما قبول دارید که توجهتون هر جا باشه انرژیتون هم همونجاست. متوجه هستید؟ بنابراین اگه از میدان کوانتوم آگاه نباشید برای شما وجود نداره. تنها راه تجربه کردنش اینه که ازش هوشیار بشید. ما قراره توجهمون رو از بدنمون برداریم، از همه مؤلفه های محیطمون برداریم، توجهمون رو از مؤلفه زمان برداریم. بعدش ازتون میخوام که بیشتر به اون توجه کنید و کمتر به خودتون. ما پی بردیم که اگه این کارو بکنید بیولوژیتون به شیوه های شگفت انگیزی تغییر میکنه. آیا حاضرید که با هم روش کار کنیم؟